درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون، کانال آکادمی بهار عسکری. و من بهار عسکری هستم. بسیار خوشحالم که توی یک آموزش دیگه در خدمتتون هستم با این آموزش جذاب که از سری آموزش های چالش مدرسه هست و ما قراره که کلی آیتمی که مربوط میشه به مدرسه رو توی این ماه با هم باف بزنیم و قراره که این جا دستمال کاغذی خیلی جذاب رو بهتون آموزش بدم که این جا دستمال کاغذی هست برای توی کیف بچه ها، یا میتونه به کیفشون آویز بشه که همیشه همراهشون باشه و هر وقت نیاز هست از این دستمال کاغذی استفاده کنن. داخلش رو از این بستای دستمال کاغذی میذارید و به راحتی میتونید استفاده کنید. البته این فقط برای بچه ها طراحی نشده، شما میتونید برای کیف خودتون هم این آیتم زیبا و جذاب رو ببافید و کیف بکنید. بافتش خیلی آسون هستش. برای استفاده از نخهای توضیح خدمتتون بدم که من این یکی رو با نخ یارن آرت جینز بافت زدم و این مدل نخ یارن آرت جینز هست که نخهای کتان پنبه هستش. برای عروسک بافی هم استفاده میشه. شما میتونید اگر دلتون بخواد با نخهای رافیا تابیده یا رافیا نواری هم این مدل رو باف بزنید، برای کیف بزرگسال استفاده بکنید. فوق العاده زیبا جذاب هستش و به نظر من برای کیف هر فردی، چه بچه چه بزرگسال، لازم هستش. به جای اینکه دستمال کاغذی معمولی بذارید توی کیفتون، سعی کنید که همیشه متفاوت باشید و آیتم های متفاوتی رو برای مشتری هاتون و مخاطبینتون هم باف بزنید. بچه‌ها این آموزش فقط از طریق کانال یوتیوب هم قابل دسترسی هست براتون که همینجا کانال یوتیوب هم تشریف آوردید، پس حتما و لطفاً سابسکرایب کنید، از آموزش ها حمایت بکنید که با انرژی بیشتری بتونم آموزش های جذاب رو براتون ضبط بکنم. مطمئن باشید همراهی شما خیلی برام ارزشمند هستش و هرچی شما بیشتر ویدیوهای کانال من رو ببینید، این کانال بیشتر فعال خواهد بود و بیشتر براتون آموزش های جذاب اینجا گذاشته میشه، چون که من 10 قدم برمیدارم، شما نیم قدم بردارید و این برای من خیلی ارزشمند هست و ازتون میخوام که آموزش ها رو فقط و فقط توی کانال یوتیوب هم دنبال بکنید و نه جاهای دیگه که این آموزش های من کپی میشه، به خاطر اینکه متاسفانه این اتفاق میفته و من دوست ندارم که ویدئویی که اینجا دارم رو شما یا کس دیگه دانلود بکنه و جای دیگه برای خودش استفاده بکنه. این مسئله اخلاقی هست و لازم دونستم که اینجا توضیحی رو در رابطه با این موضوع خدمتتون عرض بکنم. پس حتما این مسئله رو چه برای کانال من چه برای کانال عزیزان دیگه هم رعایت بکنید. بچه‌ها شما میتونید این مدل کار رو با رنگ‌های متفاوت باف بزنید و نتایج متفاوتی رو ازش داشته باشید. مثلا این قسمت رو با سفید باف بزنید، این قسمت رو با مشکی، گوش‌هاشو با مشکی و حالت پاندا بشه و من این مدلی باف زدم. برای بافت هم میتونید از قلاب شماره 3 استفاده بکنید. قسمت پشت و جلو یه ذره توی رج 1 متفاوت هست، وگرنه این رج ها تکرار میشه توی هر دو تا بخش. پس من قسمت پشت رو کامل بهتون آموزش میدم، قسمت جلو هم رج 1 و 2 رو بهتون آموزش میدم، رج 3 4 5 تکرار این بخش هستش. پس میتونید این بخش رو مجدد برگردید و ویدیو رو بعد از اینکه این بخش رو کامل دیدید، این سه رج رو دوباره از روی این قسمت باف بزنید، به خاطر اینکه تعداد پایه ها دقیقاً شبیه هم هستش. خب بریم آموزش رو با هم شروع کنیم. قبل از اون حتما این کانال رو سابسکرایب کنید. خب من برای بافت، برای قسمت اول و پشت کار میام و زنجیره میزنم. با 12 تا زنجیره بافتم رو شروع میکنم به این ترتیب. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره میزنم. خب بعد از اینکه 12 تا زنجیره رو زدم، توی زنجیره سوم شروع میکنم به باف، یعنی این 2 تا زنجیره رو رها میکنم، شروع میکنم به باف. توی زنجیره سوم میام و 2 تا پایه بلند میبافم. خب پس از زنجیره سوم میام شروع به باف میکنم و 2 تا پایه بلند اینجا میبافم. بعد از اون 8 تا پایه بلند توی این زنجیره های انتهایی باف میزنم. ببینید 1 2 3 4
5 6 7 و 8 و میرسیم به زنجیره آخر. توی زنجیره آخر میایم و 5 تا پای بلند میبافیم. ببین نخ پشت قلاب و 1 توی همین زنجیره، 2 توی همین زنجیره، ببینید اینجا، 3 مجدد، 4 و 5 تا اینجا پایه بلند بافتم و اینجا یه سوراخ ایجاد میشه. نخم رو که بکشم این سوراخ بسته میشه. خب حالا میام و در ادامه این طرف بافت و 8 تا پایه بلند توی این قسمت ها، ببینید روبروی این پایه بلند ها میام و یه دونه هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. این که فضایی بود که توش 5 تا پایه بلند بافتیم. میام اینجا قلابو توی این زنجیره، توی همین زنجیره که قبلا بافت زدم وارد میکنم و شروع میکنم دونه دونه اینها رو پایه بلند میبافم. ببینید روبروی اون 8 تا پایه بلندی که بافتیم میفته. خب این دومین پایه بلند، این پایه بلند سوم، 4 5 6 7 و 8 تا پایه بلند بافتم و توی این قسمت که ما اومدیم و 2 تا پایه بلند بافتیم، این 2 تا زنجیره‌ای که رها کردیم و بهش کاری نداریم. اینجا 2 تا پایه بلند توی این قسمت بافته بودیم دیگه، درسته؟ یعنی از اول که شروع کردیم توی زنجیره سوم و این اون زنجیره هست. اینجا 3 تا پایه بلند میبافم به اضافه این 2 تا میشه 5 تا و مثل این طرف میشه بافتم. خب پس این از رج اول 3 تا پایه بلند. بچه‌ها من این رو به صورت پترن انگلیسی هم روی تصویر می نویسم که دوستانی که غیر فارسی زبان هستن هم بتونن بافتو بزنن و شما میتونید از روی تصویر هم اون پترن رو بخونید که براتون راحت باشه. خب ببینید 1 2 3 تا پایه بافتم، اینجام 2 تا. میام به اولین پایه، اون 2 تا زنجیره رو کاری ندارم، اولین پایه بلند اینه، میام به این بست میزنم و میخوام رج 2 رو شروع بکنم. خب به این صورت برای شروع 2 تا زنجیره میزنم. خب و الان در انتهای رج اول ما 26 تا پایه داشتیم دیگه، اینجا 8 تا، اینجا 8 تا، 5 تا اینجا، 5 تا اینجا، میشه 26 تا. حالا رج 2 رو میخوایم شروع کنیم. خب رج 2 میام توی پایه‌ای که اینجا بست زدم و 2 تا زنجیره توش زدم. این 2 تا زنجیره اصلا پایه حساب نمیشه، فقط پر کننده این قسمت هست. میام توی این پایه 2 تا پایه میبافم، توی این پایه هم 2 تا پایه میبافم، یعنی توی پایه اول و دوم افزایش دارم. بعد 8 تا پایه میبافم. ببینید اینجا 2 تا پایه بلند میبافم تو پایه اول، تو پایه دوم هم 2 تا پایه بلند میبافم. خب بعد از اون 8 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و این هم 8 تا پایه بلند. حالا بچه ها توی این 5 تا پایه که اینجا دارم 1 2 3 4 5 توی هر کدومش 2 تا پایه بلند میبافم که در مجموع این قسمت میشه 10 تا پایه بلند. خب توی هر کدومش افزایش دارم. ببینید اینجا 2 تا پایه میبافم. خب توی پایه اول، توی پایه دوم هم 2 تا میبافم، میشه 4 تا. توی پایه بعدی هم 2 تا میبافم، میشه 6 تا. پایه هامون هم پایه بلنده، 7 تا و این هم 7 8 9 و 10 تا. حالا میام و مثل این طرف 8 تا پایه بلند میبافم. ببینید 1 2 3
4 5 6 7 و این هم از 8مین پایه بلند. خب حالا ببینید 1 2 3 تا پایه اینجا داریم دیگه، درسته؟ این که بسته، بهش کاری نداریم. توی این 3 تا هم میام هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافم اینطوری و این طرف هم افزایش هامون 5 تا خواهد بود. 2 تا افزایش اول رج داشتیم، 3 تا هم آخر رج داریم که میشه 5 تا. ببینید بچه‌ها این دو رج رو توی اون طرف یه ذره رج اولش متفاوت هست توی قسمتی که اینجا یک فضا داره که ما دستمال کاغذی رو در میاریم، این قسمت پشته. من برای این قسمت رج 1 و 2 رو بهتون آموزش میدم، بعد رج 3 4 5 دقیقاً در ادامه که براتون میذارم 3 4 5 خودتون میبافید. خب پس این رو در نظر بگیرید. خب پس این الان در این رج ما 10 تا افزایش داشتیم. رج قبل 26 تا پایه داشتیم، الان اینجا 5 تا پایه، اینجا هم 5 تا پایه اضافه شد، الان میشه 36 تا پایه. خب بعد از اینکه این افزایش رو باف زدیم، این 2 تا زنجیره اول رو رها میکنیم و میایم توی پایه اول و بست میزنیم به این صورت. خب حالا 2 تا زنجیره میزنیم و بافت رج 3 رو شروع میکنیم. همونطوری که گفتم رج 3 4 5 رو میتونید مجدد ببینید ویدیوش رو و ادامه باف رو انجام بدید. خب حالا میام 1 2 3 و 4 تا افزایش میبافم. اینجا 4 تا پایه بلند افزایشی میبافم، یعنی توی این پایه اول همون جایی که بست زدیم و زنجیره زدیم اینجا 2 تا پایه بلند میبافم. خب 1 و 2، یعنی این قسمت 4 تا افزایش دارم. پایه بعدی هم 2 تا پایه بلند میبافم. خب پایه بعدی هم 2 تا پایه بلند بافته میشه و اما پایه 4م هم 2 تا پایه بلند. ما توی این رج 20 تا پایه افزایش میدیم، 10 تا این طرف 10 تا اون طرف. خب برای همینه که این شکلی تو هر کدوم از اینا اومدیم و 2 تا بافتیم. اینجا 10 تا پایه داریم، توی این قسمت هر 10 تاشو 2 تایی میبافیم که این فرم پهنی که اینجا داریم رو به ما بده. خب حالا میام 8 تا پایه بدون افزایش میبافم، همون 8 تایی که اینجا بدون افزایش بافته بودیم. خب 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا 8 تا پایه می بافیم و اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا اینجا پایه داشتیم توی این قسمت افزایشی، تو هر کدومش میایم 2 تا می بافیم و اینجا تعداد پایه هامون میشه 20 تا. خب ببینید توی اولی 2 تا می بافم، بعد توی بعدی هم 2 تا، تا تعداد پایه هامون تو هر کدوم از اینا 2 تا بشه، 2 تا 10 تا میشه 20 تا. خب من این نخم از این نخهای نچراله که تارهاش اصلا باز میشه، برای همین که ذره متفاوته با نخی که برای اولی استفاده کردم. این رنگی نداشتم، گفتم اینو دارم و خودم خیلی این مدل نخو دوست دارم. از این نچرال های کتونه که میدونید دیگه، کتون جنس پنبه هستش، کاتن، و خودم خیلی دوستش دارم. من با این شال مب بافته بودم و یه دونه از کلاف‌های ذره اضافه اومده بود، گفتم بذار برای این استفاده کنم، چون این رو دارم برای کیف خودم میبافم بچه‌ها. و مطمئن باشید توی هر کیفی همچین کاور دستمال کاغذی جذابی واقعا لازم هستش. خب من اینا رو برای همین بچه این تاراش ذره باز میشه و من چون فاصله دارم با بافتم یه ذره به خاطر پای دوربینم یه کوچولو باید دقتم رو بیشتر بکنم که یه دونه تارش رها باشه. عملا کارم انگار نخکش شده است. ببینید این الان یه طوریه، بازش میکنم و مجدد میبافمش. خب برای همینه که بعضی وقتای پایه رو باز میکنم، من مجدد باف میزنم. خب ببینید من الان اینا رو بافتم، حالا 8 تا پایه اینجا میبافم
و اینجا 4 تا رو افزایش داده بودم، 2 4 6 تا از این پایه ها رو اینجا هم افزایشی میبافم، 2 4 6 8 تا رو بدون افزایش میبافم. خب من به خاطر اینکه میخوام شما آموزش رو رج به رج ببینید، به خاطر اینکه بچه‌ها ما توی این کانال دوستان ناشنوا هم داریم، من زیرنویس براتون میذارم که راحت بتونید پایه ها رو دوستانی که ناشنوا هستن ببینن و به صورت لاتین هم آموزش ها رو اونهایی که فکر میکنم نیاز هست رو براتون مینویسم که عزیزانی که فارسی زبان نیستن هم بتونن استفاده بکنن. برای همین ترجیح میدم رج به رج باف بزنم که شماها کامل با آموزش همراه باشین و طرف دومش رو فقط 2 رجش رو بهتون یاد میدم که تکراری نباشه خستتون کنه. خب پس این رج رو توی قسمت دوم یعنی قسمت روی کاور دستمال کاغذیتون هم خواهید داشت. خب در انتهای این رج همونطوری که گفتم 20 تا پایه اضافه میشه و ما 56 تا پایه خواهیم داشت. ببینید خب اینم باف بزنم. الان باید اینجا 12 تا پایه داشته باشم، با این 8 تا بشه 20 تا. ببینید 2 4 6 8 10 12. خب 14 16 18 20 تا. پس این طرف 20 تا پایه داریم، اینجا 20 تا میشه 40 تا، 2 تا 8 تا داریم میشه 56 تا پایه. خب حالا بریم رج چهارم رو با هم استارت بزنیم که بستمون رو به اولین پایه رج میزنیم. خب 2 تا زنجیره میزنیم. پایه اول رو پایه بلند میبافیم، پایه دوم افزایشی، بلند افزایشی، بلند افزایشی، بلند افزایشی. این قسمت 4 مرتبه این کار تکرار میشه و توی این رج ما در انتها اینجا 10 تا پایه اضافه میشه، اینجا هم 10 تا پایه اضافه میشه و مجدد توی این رج هم ما 20 تا افزایش داریم. ببینید پایه بلند اول رو بافتم، اینجا افزایشیش رو میبافم. ببینید خب میام اینجا پایه بلند میبافم و اینجا افزایشش رو میبافم به این ترتیب. خب اینجا پایه بلند میبافم و پایه بعدی افزایشی میبافم. چند مرتبه تکرار شد؟ فکر کنم 3 مرتبه. درسته؟ 1 2 3. یه دونه دیگه هم باید پایه بلند و افزایشیش رو ببافیم اینطوری. ببینید پایه بلند و توی پایه بعدی افزایشی. خب 4 مرتبه اینجا تکرار شد. حالا 8 تا پایه بلند رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه بلند رو بافتم. حالا میام بچه ها اینجا یکی در میون یه دونه تک پایه بلند میبافم، یه افزایش، یه تک افزایش، تک افزایش و 10 مرتبه این کار رو تکرار میکنم و اینجا که 20 تا پایه داشتیم اینجا میشه 30 تا پایه. خب یعنی این تیکه رو ما 10 تا افزایش میدیم. خب ببینید یه دونه پایه، یه افزایش، یه تک و یه دونه افزایش و همین قسمت رو باید 10 مرتبه تکرار کنیم. تک افزایش، تک افزایش، تک افزایش تا برسیم به اینجا. من اینو ببافم. بعد از اون هم 8 تا پایه رو میبافیم. خب 8 تا پایه میبافیم. الان دیگه پترنش توی ذهنتون ایجاد شده. خب تا اینجا که باف زدم حالا میام اینجا 8 تا پایه‌ش رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و این هم از 8مین پایه‌ای که باف زدیم. خب حالا میام اینجا 6 مرتبه تک افزایش، تک افزایش، تک افزایش
تک افزایش تک افزایش تک افزایش رو انجام میدم. ببینید به این ترتیب دیگه این تکراری هستش و در انتهای این رج شما 76 تا پایه بلند خواهید داشت. بچه ها بافتمون الان اینجوری شد، خیلی قشنگ و مرتبه. حالا میایم به اولین پایه بست میزنیم. خب حالا میایم این قسمت رو بافت میزنیم. خب ما اینجا ابتدای رجمون هست. خب میایم 35 تا پایه میبافیم، 35 تا زنجیره میزنیم و بعد 41 پایه میبافیم. خب توی قسمت پشت رج 5 35 تا ما زنجیره داریم، ولی توی قسمت جلو رج 5 دقیقاً شبیه رج 5 این طرفه، فقط تفاوتش این هست که 10 تا زنجیره داریم که این قسمت جلو ببینید اینجا 10 تا زنجیره است، اینجا 35 تا زنجیره است که این 35 تا زنجیره از توی این عبور میکنه و این شکلی میشه. خب پس این رو توی رج 5 حتما لحاظ بکنید. خب حالا میریم و بافتمون رو انجام میدیم، ادامش رو. ببینید میام زنجیره میزنم دوتا و از همینجا شروع میکنم دونه دونه تو هر کدوم پایه بلند بافتن تا 35 تا پایه بشمرید تا اینجاها 35 تا پایه اینجا میافته. خب و شما این 35 تا پایه رو که تا اینجا بافتید، بعد اینجا 35 تا با هم زنجیره میزنید و ادامه باف رو بهتون میگم. خب 35 تا پایه این شکلی بافتم. خب این چون نخم یه ذره درشتر بود، این کارم فکر کنم یه ذره از اون یکی بزرگتر میشه، ولی خب خیلی هم خوب هستش. خب حالا میام بچه‌ها 35 تا زنجیره میزنم. ببینید 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 و 35 تا. خب وقتی این 35 زنجیره رو زدید، خب بیایید به همین قسمت بالای زنجیره. ببینید به این قسمت بالای این پایه بلند اینطوری قلاب رو وارد کنید، این دوتا لوپ رو بیارید روی قلاب و اینجا بست بزنید. خب پس این بستی شد که برای این حلقه ایجاد شد. حالا در ادامه 41 پایه بلند میبافید. خب دونه دونه تو تمام اینها شروع میکنید پایه بلند بافتن. ببینید در ادامه 41 پایه بلند داریم دیگه، درسته؟ به این صورت 35 و 41 میشه 76 تا پایه. تعداد پایه هامون تو این رج فرق نمیکنه. خب من اینو میبافم و بست مخفی میزنیم و این یکی رو بافتش رو تموم میکنیم. بچه ها سعی کنید که بافتتون رو آروم با فاصله بخار بدید که کارتون مرتب و تمیز بشه. خب من اینو تموم میکنم، بست مخفیش رو بهتون میگم و بعد میریم دو رج اول اون قسمت رو باف میزنیم و در نهایت رج 3 4 5 تکرار هست و همونطوری که گفتم اون قسمت حلقه برای قسمت بالا به جای 35 تا زنجیره تو همین مرحله رج 5 رو 10 تا زنجیره بزنید. همین تنها فرق رج 5 توی تعداد زنجیره ها هست برای قسمت جلو و پشت. خب من اینو باف میزنم بچه ها. خب ببینید بعد از اینکه این قسمت رو تموم کردید نختون رو کات میکنید و بعد میایین. ببینید بچه ها قلاب رو از این پشت زیر این حلقه وارد میکنید، با سوزن هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب و این نخ رو در میارید. بعد این حلقه‌ای که نخ ازش در اومده ببینید این شکلی از پشت باید قلاب رو توی لوپ سوم و وسط این گندمی وارد کنید. به عبارتی لوپ سوم و لوپ دوم رو روی قلاب میذارید و بعد نخ رو میگیرید و میکشید. من همیشه اینو با سوزن انجام میدم این مرحله رو، ولی چون داره تاریک میشه نمیخوام نور رو از دست بدم دیگه نمیرم سوزنمو بیارم. ببینید بچه‌ها اینجا یه بست مخفی خیلی خوشگل ایجاد شد.
بعد نختون رو لابلای باف مخفی میکنید و نخهای اضافه رو قطع میکنید و از پشت این رو آروم بخار میدید. خب این ذره بزرگتر شد چون نخ من نخ ضخیم‌تری بود. الان ببینید این یارن آرت جینس هست و نخم نازکتر هستش. خب حالا میام چیکار میکنم؟ چقدر این نخی گره خورده، اشکالی نداره، برای دو رنج میخوام ازش استفاده کنم. خب ببینید ما اول باید برای این قسمت یه حلقه ایجاد کنیم. خب و این حلقه رو با زنجیره ایجاد میکنیم. میایم شروع میکنیم زنجیره زدن. ببینید به این ترتیب 1 2 چند تا زنجیره باید بزنیم؟ 19 تا زنجیره. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 و 19 تا زنجیره میزنیم. زنجیره هاتون رو صاف کنید که پیچ نداشته باشه و بعد بست بزنید به اولین زنجیره این شکلی. خب حالا میخوایم بچه ها بافتمون رو توی این زنجیره انجام بدیم. اول میایم 2 تا زنجیره میزنیم خب که بتونیم پای بلندمون رو قد بدیم و بافتمون رو انجام بدیم. خب میایم توی این اولین پایه میایم پای بلند افزایشی میبافیم، یعنی اینجا پای بلند افزایشی میبافیم. ببینید اینجا بعد از 2 تا زنجیره اینجا پای بلند افزایشی میبافیم 1 و 2. خب نخمو میکشم که این حلقه جمع شه. ببینید اولین پایه رو تو زنجیره ها دارم میبافم، پای بلند افزایشی بافتم. توی زنجیره بعدی ببینید بچه ها توی زنجیره قلاب رو وارد کنید، اینجا تو حلقه نبافید. خب توی خود زنجیره که این پایه ها محکم تر بشه. توی پایه بعدی و زنجیره بعدی هم میام 2 تا پایه بلند میبافم. خب دستورمون شبیه دستور همون پایه هایی هستش روی پایه هایی که اول بافتیم توی این قسمت، شبیه همینه، فقط این که ما الان داریم روی زنجیره ها این شکلی بافت میزنیم. خب میایم 8 تا پایه بلند میبافیم به ترتیب روی هر کدوم از زنجیره ها توی این قسمت 8 تا یه دونه میبافیم تو 8 تا از زنجیره ها اینطوری. ببینید حالا این چون رنگش کم تیره است شاید شما خوب نبینید، فقط حرفای من رو گوش کنید و دستور رو روی تصویر ببینید. 1 2 توی زنجیره بعدی 3 توی زنجیره بعدی ببینید این شکل قلاب رو وارد میکنم 4. خب توی زنجیره بعدی این زنجیره است 5. توی زنجیره بعدی اینجا 6. توی زنجیره بعدی قلاب وارد میشه 7. زنجیره بعدی اینجاست، یه ذره‌ای رنگش تیره است. خب اینجا 8. خب حالا میام چیکار میکنم بچه ها؟ توی زنجیره بعدی میام 5 تا پایه بلند میبافم. خب ببینید تعداد پایه هامون در انتهای این رج مثل رج اول باید 26 تا بشه. خب پس توی این زنجیره من توی یه دونه زنجیره میام و 5 تا پایه بلند میبافم و سعی کنیم بچه ها یه طوری بافتو بزنید که اینجا سوراخ ایجاد نشه. خب این سومین پای بلند تو همین زنجیره ببینید فقط یه دونه لوپ رو حلقه باشه، 2 تا لوپ پشت باشه خب که سوراخ ایجاد نشه. این 4مین و این هم 5مین پای بلندی که بافتم. بچه ها اگر نگاه کنید برای رج اول هم دقیقا همین طور بود دیگه. اینجا 5 تا پایه داریم، اینجا هم 5 تا، این طرف و این طرف هم 8 تا داریم. فقط این تفاوتی که اینجا ایجاد میشه این فضایی هستش که اینجا سوراخش ایجاد شده. خب پس خیلی بافت آسونه، فقط ما داریم روی این زنجیره بافت میزنیم. حالا میام چی کار میکنم؟ توی این زنجیره شروع میکنم اینجا یه دونه پایه، زنجیره بعد یه دونه پایه، زنجیره بعد یه دونه، 8 بار این کار انجام میدم. یعنی 2 تا بافتم 3 4 5 6 7 8 تا پایه میبافم. 3 4 5 6 7 و این هم از 8مین پایه بلند. و توی این زنجیره‌ای که ما اینجا 2 تا پایه بافته بودیم اینجا میایم و 3 تا پایه بلند میبافیم و در انتهای این رج ما چند تا پایه داریم؟ دقیقاً مثل رج اولی که
بدون این فضا بافت زده بودیم اومدیم و 26 تا پایه داشتیم، 5 تا این طرف، 5 تا اون طرف، 8 تا این طرف، 8 تا اون طرف و جمعاً میشه 26 پایه. خب 5 و 5 10، 8 و 8 16، 10 و 16 میشه 26 تا پایه و بعد میام به اولین پایه بلندم اینجا بست میزنم. خب وقتی که میخوایم بست بزنیم میایم نخ جدید رو بست میکنیم و این نخ رو کات میکنیم. اینجا میام بست میزنم، خب اینو اینطوری بست میزنم، بعد نخ جدید رو وصل میکنم، نخ جدید اینو کات میکنم، 4-5 سانتش رو نگه میدارم، این هم اضافه است کات میشه و حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره ابتدایی رج و رج 2 هم دقیقاً مثل رج 2 این یکی بافته میشه. خب و شما رج 2 3 4 5 رو شبیه میبافید با این تفاوت که رج 5 به جای اون تعداد زنجیره که بهتون گفتم فقط 10 تا زنجیره میزنیم. خب من الان اینجا 2 تا زنجیره زدم، حالا میام توی همین پایه و شروع میکنم پایه بافتن. توی پایه اول 2 تا پایه بلند میبافم، خب توی پایه دوم هم 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید توی این پایه 2 تا پایه بلند میبافم. بعد از این میام 8 تا پایه بلند میبافم بدون افزایش. خب اینا رو بذارم کنار. ببینید 8 تا پایه بلند، یک، من گفتم رج 2 هم بهتون آموزش میدم که براتون مشکل پیش نیاد، رج 3 4 5 رو خودتون ببافید. 2، خب 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه بلند بافتم اینطوری. خب اینجا هم میام و 5 تا افزایش میبافم، اینجا میام 5 تا افزایش میبافم، یعنی توی 5 تا از پایه هایی که اینجا دارم 2 تایی میبافم. ببینید 1 2 توی پایه 1 و 2 توی یه پایه دیگه، پایه بعدی هم 2 تا پایه میبافم به این ترتیب، پایه بعد 2 تا پایه بافته میشه به این صورت و پایه بعد هم 2 تا پایه میبافم. ببینید این شکل. خب 2 4 5 تا افزایش داشتم، حالا 8 تا پایه میبافم. 8 تا پایه رو که بافتیم بچه‌ها، این چون یکم نخ اولین ذره نازک‌تر بود، این یه ذره فرم میگیره، اشکالی نداره، بعداً بخار میدم درستش میکنم. خب این 3 تا پایه آخر رو میایم افزایشی میبافیم، یعنی تو هر کدومش 2 تا میبافیم. ببینید 2 تا اینجا، بعد 2 تا تو پایه بعدی و 2 تا توی پایه آخر و در انتهای این رد شما 10 تا پایه افزایش داشتید که در انتهای این رج میشه 36 تا پایه. خب 36 تا پایه دارید و رج 3 4 5 رو دقیقاً مثل این باف میزنید. من اینو میبافم، رج 3 4 5 هم میبافم، فقط این تعداد زنجیره ها رو 10 تا در نظر میگیرم و بعد برمیگردم اتصالش رو بهتون میگم و این چش و بینیش که خیلی آسونه دیگه، اینو خودتون میتونید یه دونه هفته اینجا بذارید، 2 تا چشم اینجا و گوشهاشو بهتون میگم چطور ببافید و تمام. دوستای نازنینم 2 تا پنل بافته شد و الان باید اینها رو این شکلی روی هم بذاریم و باف بزنیم. خب ببینید بچه‌ها، این قسمت روی کار هست و این قسمت پشت کار هست. خب حالا ما باید این دوتا رو به هم متصل کنیم. خب این دوتا باید به هم متصل بشه به این صورت که این پنل رویی خب باید بیایم توی خونه دهمی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب قلابتون رو یا میتونید مارکر بذارید توی لوپ جلوییه. ببینید توی لوپ جلویی دهمین پایه 2 4 6 8 9 10. خب و این پنل پشتی توی لوپ پشتی نهمین پایم دقیقاً بعد از این زنجیره ها. ببینید اینم میشمارم دیگه، این پایه است، ببینید این پایه است این. خب توی لوپ پایه نهم اینه. خب از اینجا میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9، این میشه
پایه نهم و لوپ پشتی. ببینید اینجا. پس ما اینطوری این دوتا رو هم میتونیم بذاریم. این قسمت دهمین پایه و این قسمت هم پایه نهم. چرا؟ به خاطر اینکه بچه ها ببینید وقتی از این طرف اینو میذارید 2 4 6 7 8 9 خب این شکلی این دوتا روی هم قرار میگیره. خب پس من برای اتصال این دو بخش به هم از بست میخوام استفاده کنم و از پنل رویی که این قسمت بینیش عملا هست لوپ جلویی و از پنل پشتی لوپ پشتی رو درگیر بافتم میکنم. خب حالا میام و اینجا شروع میکنم به بست زدن. من هرچی تلاش کردم که توی نور روز برسم. یه مقدار استودیوم تاریک شد و الان چراغ روشن کردم. اگر سایه میفته سعی میکنم توی ادیت این سایه رو از بین ببرم، ولی خب بازم عذرخواهی میکنم دیگه، این هم بدویی که کردم نرسیدم. خب نخم رو میارم وصل میکنم و شروع میکنم به بست زدن و این نخ رو بعدا لابلای بافتم مخفی میکنم. خب ببینید من از این لوپ جلویی و لوپ پشتی قلاب رو رد کردم و نخ رو در آوردم. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم، یا میتونید زنجیره نزنید، بعدن این نخ رو اینطوری به صورت رفت و برگشت گوشش ببافید. خب حالا میام مجدد این کار رو توی پایه بعد انجام میدم. ببینید لوپ جلویی این پایه و لوپ پشتی پایه بعد رو بیام و بست میزنم اینطوری. خب بافت نمیزنم، فقط بسته. لوپ جلویی لوپ پشتی نخو میگیرم و بست میزنم. بچه ها اگر این کانال رو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید و همونطوری که گفتم این آموزش رو فقط از طریق کانال یوتیوب هم ببینید. خب به این ترتیب بچه ها ببینید لوپ جلویی و لوپ پشتی. خب من بافت رو تا کجا باید انجام بدم؟ من بافت رو باید تا این قسمت روبرو، یعنی دقیقاً این روبرو انجام بدم. خب این رو به هم وصل بکنم، این دو قسمت رو به این ترتیب. پس تا قسمت روبرو میام و بافت و اتصال رو انجام میدم. خیلی راحت و آسونه. بعد نخاشو کات میکنم و اینطوری به صورت رفت و برگشت یکی 2 مرتبه این قسمت اینجا میام متصل میکنم، یا اینکه لابلای بافتم مخفیش میکنم. دیگه اینو بلد هستید حتما. خب بعد از اینکه این کارو کردید بچه‌ها، برای قسمت چشم و بینی شما میتونید از نخ مشکی استفاده کنید. من از این نخ زغالی دارم و برای قسمت بینیش ببینید شما میتونید دوتا خیلی آسونه. خب یه دونه اینجوری هفتی اینجا ایجاد کنید و 2 تا خط اینجا بذارید. این دیگه به خودتون بستگی داره تزیین این قسمت. خب حالا من اینو که وصل کردم گوش ها و بینیشم بهتون نشون میدم و دیگه بافتمون تمام میشه. پس من اینو وصل میکنم و میریم برای بافت گوش و بینی. گوش هاشو بعد از اتصال میایم و بافت میزنیم، به خاطر اینکه میخوایم از جای درست گوشش رو شروع کنیم به بافتن. بعد از اینکه این بافت رو زدیم بچه‌ها، باید این قسمت ها رو بیاین و حتما بعد این نخ‌ها رو مرتب کنید. خب حالا ببینید بچه‌ها، من از این طرف تعداد پایه‌ای که دارم با این طرف یکی هستش. خب میام از این قسمت، از اینجایی که کارمو تموم کردم، پایه بعدی. خب میام پایه بعدی قلاب رو وارد میکنم، نخم رو هم وارد میکنم و میخوام اینجا گوشش رو ببافم. خب برای بافت گوش میام توی این پایه 3 تا از پایه ها رو ما برای بافت گوش لازم داریم. خب توی پایه اول میام اول 2 تا زنجیره میزنم. خب بعد از اینکه 2 تا زنجیره زدم توی همین پایه میام و یه دونه پایه متوسط میبافم. خب به این صورت. بعد میام توی پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید 1 و 2. توی این پایه 2 تا پایه بلند بافتم و بعد میام توی این پایه یه دونه پایه متوسط میبافم. ببینید یه دونه پایه متوسط میبافم و بعد همینجا 2 تا زنجیره میزنم و اینجا تو همین پایه بستشو میزنم. این گوش اول میشه. خب پس ببینید برای گوش این شکلی شد. خب حالا این بستو که زدم یه دونه زنجیره میزنم، بعد نخ رو لابلای باف مخفی میکنم. این از گوش اول. خب به این صورت. حالا
برای گوش دوم چی کار میکنم؟ ببینید ما اومدیم توی 3 تا از این پایه ها بافت زدیم دیگه، درسته؟ از اینجا دقیقاً کنار این پایه‌ای که بست زده بودیم بود. حالا 3 تا از این پایه ها رو میخوام در امتداد هم باشه دیگه. خب این یکی که چی؟ 1 2 3. خب از اینجا قلاب رو وارد میکنم، میخوام به این طرف گوشو بافت بزنم. خب اینجا میام و همین گوش رو اینطوری میبافم. ببینید 2 تا زنجیره میزنم تو همین پایه، یه دونه پایه متوسط میبافم. خب بعد میرم پایه بعدی و 2 تا پایه بلند تو این پایه میبافم. ببینید 1 و 2. خب بعد میام توی این پایه یه دونه پایه متوسط میبافم و بعد هم 2 تا زنجیره میزنم و تو همین پایه‌ای که پایه متوسط بافتم میام و بست میزنم و نخم رو قطع میکنم. خب اینم از گوشش. حالا من اینو یک بخار باید بدم مرتبش بکنم که این بافتم به این صورت در اومده و به این شکل شده. خب حالا برای چشاش بچه ها ببینید چشاشو شما خیلی سلیقه‌ایه. خب این مدل خرس کاپوئراه، برای همین چشاش اینجوریه مثل این ژاپنیا. اینجا و اینجا 2 تا خط و اینجا یه قسمت بینیش هم یه مثلث، اینجوری فقط 2 تا خط میذارم. خب که بهتون بگم اینو که دیگه آموزشمون هم کامل بشه. فقط اینجا نمیدونم دیگه شما رنگ مشکی رو خوب میبینید یا نه. من دیگه مجبورم این بافت رو با مشکی بزنم که آموزشم این شکلی تکمیل بشه. خب همونطور که گفتم این قسمتش سلیقه‌ای هست، حتی میتونید شما چشم بچسبونید اگر دلتون بخواد. خب ببینید برای قسمت بینی اینجا یه دونه این شکلی وی ایجاد میکنید. خب که میتونید نختون رو انتهاش رو بعدا لابلای بافتتون مخفی کنید. خب من این نخ رو اینجوری ببینید بلند میگیرم، این قسمتش رو مخفی میکنم. خب ببینید از اینجا میام توی این قسمت و بعد میام توی همین قسمت نخ رو عبور میدم. خب به این شکل و بعد از همینجا نخ رو وارد میکنم و میرم توی قسمت چشاش اینجا. مثلا اینو تست کنید ببینید کدوم یکی خوبه اوکی هست. ببینید این مثلا بینی شد. برای چشش هم اینجا یا پایین تر مثلا اینجوری فکر کنم یه ذره بیام پایین. اینو ببینید در امتداد این اینطوری ندرسته. خب اینجا میام مثلا اینطوری چشش رو شبیه هم بافت میزنم یا بهتره بگم گلدوزی میکنم. این گلدوزیه دیگه. خب و اضافه نخ رو بچه‌ها لابلای بافت با هم مخفی کنید. نه خیلی بکشید نه خیلی شل باشه. خب تازه میتونید وقتی که این قسمت رو اوکی کردید و دیگه متوجه شدید که درسته بیاین از لابلای این پایه ها نختون رو عبور بدین. اینجوری خیلی محکمتر میشه و بر اثر استفاده یا گذاشتن دستمال این ظاهرش چروکیده و کشیده نمیشه نخواه. خب حالا اینو من این شکلی به اصطلاح مثلا حالا بعد می اومدم بالاتر، اینو می آوردم پایین تر اینجا در امتداد این. خب فقط میخواستم بهتون نشون بدم فقط با همین شما میتونید این قیافش رو درست کنید که البته برای من باید بیاد یک دونه پایه پایین تر و این طرف. خب حتما حوصله به خرج بدید این تیکش رو و بعد از اون هم میتونید از این دستمال کاغذی ها اینطوری داشته باشی. بچه ببینید توی ایران نمیدونم از این دستمالایی که توی سایز کوچیک وسط باز میشه هست یا نه، ولی شما این مدل دستمال کاغذی ها یا هر مدل دیگر رو دارید از وسطش یه برش بزنید و بعد دستمال رو در بیارید که من این شکلی میذارم و استفاده میکنم. این دستمال این شکلی در اومده. خب و امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشه. حتما کار خوشگل ببافید، عکس کاری خوشگلتون رو برای من بفرستید. بچه‌ها این مدل رو شما میتونید به صورت کاملا بسته هم اجرا بکنید، یعنی اینکه رج اولش رو دقیقاً مثل همین ببافید، فقط رنگ
این قسمت رو شما بیاین و قهوه‌ای بزنید. خب و بعد این رو برای پد بهداشتی دخترهای نازنین استفاده کنید، یعنی بذارین تو کیفشون 2 تا پد بهداشتی یا یه دونه پد بهداشتی رو توش بذارن و دیگه نیاز به این سوراخ ندارید. میتونید 2 تا درست کنید، یکی این شکلی برای دستمال کاغذی و یکی هم کاملا بسته باشه برای پد بهداشتی. یا اون پد بهداشتی هم خب کاور داره دیگه، اشکالی نداره، آلوده نمیشه. اینها رو بهتون ایده میدم که بتونید بهترین استفاده رو از آموزش ها ببرید. امیدوارم که آموزش های خوشگل ببافین. چرا یه چشم اینجوری شما در نظر بگیرید، بزنین اینو بذارم قشنگ داره و خیلی دوستتون دارم. حتما این ویدیو رو لایک کنید، برام کامنت بذارید. من همه کامنت ها رو میخونم. اگر دیدید پاسخ ندادم یه وقتی، بدونید که انقدر تعداد پیام هام زیاد هست، ولی همه رو میخونم. محبت هاتون واقعا بهم انرژی میده. خیلی دوستتون دارم و ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودید.